بر عهده زنها در داخل خانه است و در داخل خانواده مسئله تربیت فرزند است. زنهایی که به خاطر فعالیت‌های خارج از خانواده از آوردن فرزند استنکاف می‌کنند، برخلاف طبیعت بشری و زنانه خود اقدام می‌کنند. خداوند به این راضی نیست. زن اگر به خانواده پایبند شد، به خانواده علاقه نشون داد، به تربیت فرزند اهمیت داد، به بچه‌های خود رسید، اونها را شیر داد، اونها را در آغوش بزرگ کرد، برای اونها از آذوقه‌های فرهنگی، قصص، احکام، حکایات قرآنی، ماجراهای آموزنده در هر فرصتی به فرزندان خود مثل غذای جسمانی چشانید، نسل‌ها در اون جامعه والنده و رشید خواهند شد. این هنر زن است. منافاتی هم با درس خوندن و درس گفتن و کار کردن و ورود در سیاست و اینها ندارد.